یکی از چالش‌هایی که ما وکلا و البته قضات در دعوای مدنی باش مواجه هستیم بحث از تعیین خوانده است. چالش در واقع تعیین خوانده است، اینکه چه شخصی، چه کسی خوانده دعوا باید باشه. اگر طرف دعوا دولت باشه، یعنی یک سازمان دولتی باشه، آیا شعبه بانک خودش شخصیت حقوقی داره یا نه، یا خود اون بانک اصلی رو هم باید طرف دعوا قرار داد یا نه، یا مثلا در حوزه شهرداری ها، آیا شهرداری های مناطق شخصیت حقوقی دارند مستقل از خود شهرداری اون شهر یا نه. به همین خاطر وکلا معمولا هر کسی رو که حتی از جلوی مثلا اون شرکت، اون نهاد اداری دولتی رد شده باشه هم یا به نوعی یک اسمش جای اومده باشه ممکنه طرف دعوا قرار بدن. اما خب واقعا این یک سوال جدی هست که خوانده دعوا کیه؟ آیا اصلا هیچ متر و معیاری وجود نداره که ما